یکی از چیزهایی که اکثرا خیلی باهاش چالش دارید و درگیرید همیشه لول بندیه. لول بندی یکی از چیزاییه که همیشه در موردش سواله. از کجا شروع کنیم؟ چطوری لول بندی رو انجام بدیم؟ حالا الان من میخوام کلا این موضوع رو جمعش کنم. دیگه هر چیزی که در مورد لول بندی باید بدونی رو بهت میگم. دیگه هیچ سوالی تو این زمینه نمیمونه. خب ببینید، من اینجا یه پروژه آوردم که لول بندیشو انجام دادم. این همون پروژه‌ایه که اگه یادتون باشه با هم دیگه توی یکی دو تا ویدیو قبل با هم ساختیم. سبک دیپ هاوس هستش و اگه ندیدید دوست دارید ببینید چطوری ساخته میشه، مراحل ساختش و اینا رو، لینکش رو میذارم بعد از این ویدیو ببینید. خب اول من این موزیک لول بندی شده. من اینو همینطوری یه بار پلی میکنم، بعد همه لول بندیاشو میذارم روی وسط، یعنی یه حالتی که انگار لول بندی نشده، اونو هم پخش میکنم ببینیم که چقدر لول بندی تاثیر داره توی میکس شما. ببینیم. خب حالا من اینا همه رو به حالت اول برمیگردونم. اولویت من اینجا وکاله، یعنی وکال اینجا میخوام خیلی خوب شنیده بشه، ولی بقیه صداهام انقدر زیادن که اصلا انگار اولویت من وکال نیست. قشنگ یعنی بازی رو قشنگ دارن میدوزن، هی جلب توجه میکنن، هی مخاطب میخواد وکال گوش کنه، هی این پیانو رو میبینی خیلی سرش برم رشم رو میبینی اصلا گوش رو میترکونه. اولین چیزی که توی لول بندی خیلی مهمه باید بدونید سبک موزیکتونه. باید بدونی داری توی چه سبکی کار میکنی. چرا مهمه؟ سبک موزیک تو تمام مراحل تنظیم موزیک، ساخت موزیک، میکسش و مسترینگش، تو تمام مراحل مهمه که شما سبک رو بدونی. چرا؟ چون سبک تعیین کننده خیلی چیزاه. تو لول بندی هم سبک میاد بهت میگه که اولویت بیشتر با کدوم صداهای، کدوم صداها باید پشت باشه، کدوم صداها باید جلوتر باشه، کدوم صدا اولویت اصلیه. مثلا توی سبک دیپ هاوس وقتایی که وکال هست، وکال یکی از المان‌های اصلی ماه. خب قطعا من نمیام لول وکالم رو ببرم اون پایین از اون پشت صداش بیاد. یا نوع فضا سازی که من برای وکال انجام میدم و سبک دیپ هاوس داره به من میگه. اوکی؟ باز مثلا توی یه سبکی مثل ترپ داره میگه که اولویت روی کیک و بیس، مخصوصا بیس. باز توی ترپ من نمیام لول بیس همو خیلی ببرم پایین، چون میدونم که دارم توی سبک ترپ کار میکنم، پس لول بیس هم باید نسبت به بقیه صداهام در حدی باشه که قشنگ شنیده بشه، چون المان اصلی این سبکه. اوکی؟ الان مثلا توی این موزیک اینجایی که وکال میاد، اولویت اصلی من روی وکال و بعدش بیسه. اوکی؟ بعد از بیس میره روی پیانو. پد من هم که جز اولویتام نیست، اون پشته. اگر دقت بکنی لولش هم پایینه. قرار نیست خیلی جلو باشه توی صورت شنونده باشه، قرار فضا رو پر بکنه، قرار باعث بشه که این اولویت های من قشنگتر شنیده بشه، کمک بکنه به صداهای اصلیم. پس موضوع اصلی همین پیدا کردن اولویت هست. توی هر بخش از موزیک شما ممکنه اولویت یه چیز باشه. مثلا اینجا صدای وکال من بود، اینجا این صدای ساکسیفون منه یا همین صدای ساکس منه. یعنی این اولویت‌ها تغییر میکنه. کار شما تشخیص این اولویت است که بفهمی آقا اینجا ساز اصلی اینه، بقیه صداها مثلا اینجا پد باید لولش چقدر باشه. بعد ببینی هدف از این پد چیه. هدف اینه که فضا رو پر بکنه، هدف اینه که قشنگ شنیده بشه، یا یکی از اجزای اصلی موزیکه. اینجا قطعا پد من جزء اصلی موزیک من نیست. اگر اینو من تشخیص ندم و لول پد رو زیاد بکنم، موزیکم شلوغ میشه، میکسش بد میشه، اختلال فرکانسی به وجود میاد و کلی اشکال دیگه. پس تمام اجزای دیگه موزیک من باید همراه بشن با صدای اصلی. یعنی ایناهای دیگه دارن کمک میکنن که این ساکس من بهتر شنیده بشه، قشنگتر باشه توی کار.
نه اینکه این ساکسه هی میخواد شنیده بشه، اینای دیگه هم هی بیان جلو بگن ما هم گوش کن. اوکی، حالا دارم خیلی عامیانه و ساده میگم. اصل موضوع همینه. شما این اولویت بندی رو باید پیدا بکنی، به تشخیص بدی که اینجا مثلا پیانو من، ببین اگر من این پیانو رو لولش رو بیارم بالا، ببین چی میشه. اتفاقی که افتاده، پیانوه هی خودشو میندازه جلو، هی تمرکزو میگیره، یعنی مخاطب گیج میشه که کدومو گوش کنه. به این میگیم یه میکس بد، میکسی که خوب لول بندی نشده، میکسی که میکسمن نتونسته تشخیص بده اینجا هدف چیه، نتونسته یک پلنی برای سازها و صداهایی که توی موزیک هست پیدا بکنه. همینطوری صداها رو هر کدوم که به نظرش قشنگ بوده لولش رو برده بالا، هر کدوم که باز خوشش نمیومده آورده پایین، اصلا خراب کرده. پس شما باید توی ذهنتون پلن داشته باشی که آقا اینجای موزیک وکال من مهمه، اینجای موزیک پیانو من مهمه. ببین من اینجا یک پیانو الکترونیک تور دارم که اینجا که موزیک من خالیه تمرکز روی اینه بیشتر، بیس و این پیانو. حالا جلوتر که میره اجزای دیگه میاد باز این تغییر میکنه، صداهای دیگه اضافه میشه. اگه دقت بکنی من اینجا یه اتوماسیون از ولوم این پیانوم گرفتم، اینجا یکم ولومش میاد پایین. چرا؟ چون اینجا دیگه باز تمرکز از روی این پیانو برداشته میشه، میره روی سازهای دیگه من. ببین یه چیز دیگه ای هم که توی لول بندی هستش سلیقه شماه، یعنی سلیقه میکسمن. بعضی چیزا هستش دیگه قانون نداره، یعنی مخصوصا توی میکس و مستر همیشه شنیدید که میگیم قانونی وجود نداره. قانون وجود داره، این که بگیم کلا قانون وجود نداره نیستش، نه. ولی بعضی چیزا سلیقه شماه و این خیلی مهمه، یعنی سلیقه که باعث میشه یک شخص، یک مشتری، مثلا یه تنظیم کننده، یه خواننده بگه من میخوام موزیک منو فلانی میکس کنه چون رنگ میکس اونو دوست دارم، اون یه طوری میکس میکنه که من خوشم میاد. نه اینکه فلانی که میکس میکنه میکسش اشکال داره، نه، اونم میکسش هیچ اشکالی نداره، اینم هیچ اشکالی نداره، ولی سلیقش طوریه که یه رنگی میده به موزیک من که من خوشم میاد، از میکس و مستر فلانی خوشم میاد، واسه همین من پروژه‌امو میدم فلانی میکس و مستر بکنه. پس این سلیقه رو سعی کنید داشته باشید، یعنی یه تم خاصی توی هر کاری که میکنید، حالا ما اینجا داریم میکس و مستر میگیم، توی اون داشته باشی برای خودت. مثلا سلیقه من اینه که صدای پد خیلی شنیده نشه، مخاطب خیلی نشنوش، فقط احساسش بکنه، فقط تاثیر بذاره، فقط فضا رو پر بکنه. ممکنه یه میکسمن دیگه بگه که من دوست دارم یه کمی شنیده هم بشه، یعنی یکی از اجزای موزیک هم حساب بشه، یکی از جزءهایی باشه که شنونده داره قشنگ اونو میشنوه. این تفاوته اینطوری نیستش که من چون میگم نمیخوام شنیده بشه اینجا بذارم، اون میکسمن دیگه بگه من اینجا میذارم. نه، تو 1 دسیبل تعیین میشه این موضوع، تو 2 دسیبل تعیین میشه. واسه اینه که میگم اشکالی نداره سلیقه. در 2 حالت پد پشته، در 2 حالت پد اون عقبه، ولی تو یکی من همون 1 دسیبلی که کمتر میکنم باعث میشه با اینکه عقب خیلی هم تو گوش شنونده نباشه، اون میکسمن دیگه باعث میشه که همون 1 دسیبل بیشترش باز مخاطب یه کمی هم اونو بشنوه. جفتش هم درسته. این میشه سلیقه، ولی این میشه ایراد. این دیگه سلیقه نیست، چون جایگاه پد عوض شد، تنظیم کننده اومده پدو گذاشته عقب، تو با این کاری که میکنی میاریش کلا جلو، یعنی داری تو تنظیم تغییرات ایجاد میکنی. یه سوال دیگه ای که ممکنه خیلیاتون همیشه بپرسید اینه که از کجا شروع کنیم به لول بندی، یعنی ملاک ما چی باشه، از کجا، یعنی نسبت به چی صداهامون رو تنظیم بکنیم. من فقط یه جواب برای شما دارم. ببینید، اولویت شما نسبت به اولویتت باید بقیه صداهاتو هم لول کنی. مثلا اینجا من موزیکو که شروع کردم، اول موزیک که بوده پیانوشو زدم، ببین این، اگه دقت کنی لول این اصلا دست نخورده، همینجا دست نخورده، همینجا ببین کلا روی وسطه. من اینو اول زدم، بعد مثلا اومدم بیس رو زدم، بعد بیس رو دیگه نسبت به این گوش کردم، دیدم مثلا یکم صداش زیاده، یکم کم کردم، بعد اومدم کیکو گذاشتم، کیکم به نظرم اوکی بوده. معمولا همیشه کیک یکی از ملاک‌های خوبه، چون کیک باید یک ولومی داشته باشه که نه خیلی زیاد باشه نه خیلی کم باشه. واسه همین ما میایم بقیه صداها رو با کیکمون لول میکنیم، ولی قانون کلی نیست.
مثلا ممکنه من اینجا وکال رو ضبط کرده باشم، اولویت من وکاله، میام بقیه صداهامو نسبت به وکالم لول میکنم. اینطوری نیست که بگیم همیشه شما یک کیکو بذار بقیه صداهاتو نسبت به کیک لول کن، یا همیشه بیا وکالو بخون بقیه صداها رو نسبت به وکالت لول کن. این قضیه نیستش. پس اینکه از کجا ما لولینگ رو شروع بکنیم نسبت به چی؟ نسبت به اولویتت. همه چی برمیگرده به همین که شما تشخیص بدی این صدا جایگاهش اینجاه، این یکی اینجاه، این یکی اینجاه، این یکی اینجاه. اولویت بندی باید بکنی توی ذهنت. اگر تنظیم کننده کس دیگه‌ای هستش که اولویت بندی شده تا حدی، یعنی خود تنظیم کننده یه لولینگ اول انجام میده که به شما گاید کلی رو بده که آقا مثلا این صدا قرار پشت باشه، اینو دیگه شما نمیتونی انقدر لولش رو بیاری بالا که بیاد جلو، ولی میتونی یک کمی باش بازی کنی. یه چیز دیگه هم که در مورد لول بندی مهمه که بدونید هدرومه. هدروم چیه؟ ببینید ما اینجا داخل مستر میگیم که از 0 دسیبل اگر صداهای ما رد بشه دیستورت میشه. اوکی، من الان موزیکو پلی میکنم، تو شلوغ ترین جای موزیکم میام اینجا. موزیک من بین 3 دسیبل، ببین نه، بین منفی 6 دسیبل تا 0 دسیبل داره بازی میکنه، یا تا منفی 1 دسیبل. اوکی، یعنی هدروم من حدوداً 1-2 دسیبل اینجا. خب هدروم کمی حساب میشه. معمولاً میگن که شما 6 دسیبل هدروم داشته باشی خوبه. من خیلی این چیزا رو یعنی به این چیزا اکتفا نمی‌کنم، یعنی قانون برای خودم نذاشتم که باید منفی 6 دسیبل باشه. الان من هیچ مشکلی با این هدروم ندارم. اگر حالا شما لول بندیتون طوری بود که مثلا اینا همه لولاشون یکم بالاتر بود، هدروم شما داشت از 0 دسیبل رد میشد، یعنی موزیکتون داشت از 0 دسیبل رد میشد و هدروم می‌خواستید بیارید پایین، من همیشه میام اینجا یه دونه مثلا فرویتی بالانس باز میکنم، اینو میارم پایین، هیچ اشکالی هم نداره. ببین بهش هدروم دادم. اوکی، حالا ممکنه شما بگی که برای چی اصلا ما باید این هدروم رو داشته باشیم؟ میگن یعنی برای چی میگن که ما باید هدروم داشته باشیم؟ برای اینکه شما وقتی میخوای اینجا بیای لیمیت بکنی، من الان لیمیترامو خاموش کردم، ولی اینجا که میای جا داشته باشی اینو یکم بیاری بالا، کمپرس بکنی. اوکی، یه تکنیک باحالم برای لول بندی. ببین مثلا من میخوام لول این پیانو رو تعیین کنم. خب یه کاری که من معمولا انجام میدم اینه که موزیکو پلی میکنم، به مانیتور نگاه نمیکنم، رومو میکنم اونور، اینو میگیرم شانسی تنظیم میکنم. اوکی، ببین اینطوری. الان روی 6 دسیبل به نظرم اوکی بود. یه بار دیگه این کار رو انجام میدم، دوباره صفرش میکنم یا میارمش پایین این دفعه. دوباره این دفعه بار دوم رو 7 به دست اومد، یعنی پس لول این صدا، حالا اینجا پیانوه، بین همون 6 و 7 8 دیگه. من نمیتونم برم رو 15 بذارم، رو منفی 15، یا نمیتونم رو 1 بذارم، رو 2 بذارم. اوکی، تو همین بازا حالا میام دیگه تشخیص میدم. من به نظرم رو این حدود خوبه. اینم یه تکنیک باحال برای لول بندی. دیگه چی میخوای شما؟ یعنی از این ساده تر قضیه لول بندی رو نمیشه توضیح داد. خیلی ساده، اولویتتو پیدا میکنی، اولویتتو سبکت کمک میکنه که پیدا کنی، موزیکو گوش میکنی، با این تکنیکی که گفتم لول هر کدوم از صدا رو یکی یکی با گوشت احساس میکنی و میذاری. این تکنیک برای چیه؟ برای که شما به صورت دیفالت ذهن آدم طوریه که مثلا دوست داره بیاد بذاره رو منفی 10 دقیق. خب ولی در واقع اینطوری نیست، اینا حسه. ممکنه عدد 9 و 3 لازم باشه یا 9 و 2. اوکی، شما وقتی اونطوری تنظیم میکنی اون چیزی که درسته رو دقیقاً گوشت تشخیص میده رو متوجه میشی. خیلی خب، این از لول بندی. تمرین بکنید، چیزایی که گفتم رو توی پروژه‌هاتون پیاده بکنید. قول میدم که خیلی توی لول بندی راه میافتید. مثل همیشه حمایت یارتون نره،
کانال رو سابسکرایب کنید اگه نکردید، ویدیو رو لایک کنید اگه دوست داشتید و یه نظر هم بنویسید. انگلیسی باشه بهتره. سوالی هم دارید بپرسید. کسانی هم که می‌بینید مثلا سوال گذاشته شده من جواب ندادم، اگه شما میدونید جواب بدید، خیلی میتونه مفید باشه. تا ویدیو بعدی میبینمتون.